درود بیپایان به ایران، درود بیپایان به تو. افشین هستم با 396مین اپوزیت. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. گاهی خطر انقدر به ما نزدیک میشه که اونو نمیبینیم. گاهی هم به زندگی در خطر عادت میکنیم و گاهی صرفاً برآورد درستی از فاصله خطر با خود نداریم. در برنامه این هفته به اخبار مختلف جمهوری اسلامی در هفته گذشته پرداخته شده و نقطه مشترک این اخبار با هم نشان داده می شود و ربط این نقاط مشترک به نوع حکومتداری ولایت فقیه مورد کنکاش قرار گرفته. اخبار هفته گذشته رو می توان به 4 دسته تقسیم کرد: سیاست خارجه، فساد طبق معمول، اوضاع اقتصادی اجتماعی کشور و وضعیت آب شهر کرد. از شهر کرد شروع می‌کنیم. اول ببینیم شهر کرد کجاست. شهر کرد با نزدیک به 200,000 تن جمعیت مرکز استان چهارمحال بختیاری است. در حقیقت بلندترین مرکز استان کشوره. میان کوههای بلند رشته کوه زاگرس و کنار سرچشمه‌های چندین رودخانه بزرگ کشور واقع شده. این شهر مدتی به طور حاد با مشکل کم آبی و بی آبی دست و پنجه نرم میکنه. آب نداشتیم. الانم که میخواستم برم برای نماز آب نبود. بهداشت اصلا صفر، آب شربم صفر. میرم از چاه کشاورزی میارم. وضعیت آب منزلتون امروز چطوره؟ صفر. ماجرا گل‌آلود شدن آب شهر کرد است. وضعیت آب شهر کرد: چشمه کوهرنگ در بارش‌ها و سیلاب‌های اخیر گل‌آلود شده. چشمه کوهرنگ گل‌آلود شده، یه شهر 200,000 نفری و روستاهای اطرافش بی آب شدن. هیچ برنامه جایگزینی هم وجود نداره در این گونه موارد طبق معمول جمهوری اسلامی. در ضمن آب چشمه کوهرنگ گل شده، قطع که نشده. بالاخره در قرن 21 در کشوری که ماهواره هوا میکنه و هسته اتم میشکافن، نباید بتونن آب گل رو صاف کنن در فاصله چشمه تا خونه‌های مردم. سیلاب‌های اخیر آب چشمه کوهرنگ در چهارمحال و بختیاری را به طور بی سابقه‌ای گل‌آلود کرد. همیشه هم تقصیر یکی دیگه است. سیلاب اومده، آب گل‌آلود شده، اونم به طور بی سابقه‌ای. احتمالاً از زمان مادها تا حالا اینجوری گل‌آلود نشده بوده آب این چشمه. من نمیدونم فقط چرا در حکومت ولایت فقیه یا نماینده خدا بر روی زمین این همه اتفاقات بی سابقه بد میفته تو کشور. انگار خدا لج کرده با ولایت فقیه. با توجه به اینکه تصفیه خانه‌ای ما بین چشمه و شبکه مصرف وجود نداشت، خب خلل در تامین آب شرب مردم به وجود آمد. البته خلل به وجود نیامده، کلاً قطع شده آب شرب مردم. اما شما فکرشو بکنین، یه شهر 200,000 نفری با هومش تصفیه خانه نداره. آب چشمه رو همینجوری میریختن تو لوله آب و میدادن به خورد مردم. 43 سال وقت داشتن، 43 سال تا برای این شهر یه دونه تصفیه خونه بسازن. این شهر که مرکزی استان کشوره، ولی نساختن. میگن تقصیر سیلاب هاست که گل از لوله آب مردم میاد بیرون. ولایت فقیه اینجوری مملکت داری میکنه. بیچاره مردم. با گل‌آلود شدن چشمه کوهرنگ تامین آب حدود 300,000 نفر با قطعی مواجه شد. خیلی اذیتیم دیگه، بی آبی، شستشو، حمام نیست، آب نیست. بچه کوچیکم که داریم مصرف آبم خیلی زیاده. 4 طبقه میبینی یه قمقم آبو گرفته میره بالا. آب که نباشه من چطوری خمیر کنم بدم دست مردم؟ مردم با یه همچین مشکلاتی دست و پنجه نرم میکنن، چون اجازه دادن یه مش نادان بهشون حکومت کنن. جالبه که 3-4 ماه پیش مردم شهر کرد اعتراض به همین بلاهت‌ها رو به کف خیابون آورده بودن که توسط یه عده دیگه از اهالی شهر کرد سرکوب شدن. شهر کرد 26/2 هجوم نیروهای وحشی جمهوری اسلامی با مردم. حالا همون عده‌ای که گاز اشک‌آور به چشم مردم میزدن و با چماق تو سر مردم میزدن آب ندارن
و به جای آب گل از لوله‌های خونشون بیرون میاد. داستان بیابی شهر کرد یه خلاصه ای از داستان کل ایرانه. یه عده ابله به یه مشت دزد کمک میکنن شهر و کشورشون رو نابود کنن و جیب خودشون رو هم بزنن. نوروزی هست که تلاش بیوقفه برای رساندن آب به 34 روستا و 7 شهر استان چهارمحال و بختیاری ادامه داره و امروز خبرهای خوشی به گوشمون رسید. و حالا کارشناسا با تلاش‌های شبانه روزی تونستن 550 لیتر آب بر ثانیه رو جایگزین کنن. یعنی هنوز 200 لیتر آب در ثانیه ما کمبود داریم و هنوز هستن جاهایی که بی آبن. هستن دیگه. اصلا تقصیر خودشونه که هستن. میخواستن نباشن دیگه، الان مشکل آبم نداشتن. به حامیان شکم گنده نظام اسلامی چه ربطی داره یه سری از مردم ایران آب ندارن؟ اونا مشغول خوردنشونن. فلوف اموال مردم و مستقیم و غیر مستقیم غارت میکنن. به هر حال با تمام تمهیدات و آبدوزی‌های مقامات منطقه نظام مقدس در همون شهر کرد و اطراف، همچنان درصد نسبتاً بالایی از مردم شهر کرد و هومه آب ندارن بعد از 12-13 روز. آب امروز بس شده بله، ولی فشارش کمه. اما نکته قابل توجه اینجاست که این طرح‌ها پدافندی هستند و مسئولان استان از تأمین آب پایدار برای مرکز استان نباید غافل بشن. بیش از 600 میلیارد تومان تجهیزات وارد استان شد که بتونیم با این تجهیزات و امکانات در واقع این مشکل را برطرف کنیم. روز به روزم وارفته تر و شفته تر میشن این مسئولین نظام اسلامی. بیش از 600 میلیارد تومان میشه 200,000 دلار تجهیزات برای استان که با توجه به قیمت این تجهیزات و وسعت جایی که باید درست بشه مبلغ بسیار ناچیزی به حساب میاد. یعنی چند برابر این مبلغ فقط در یک روز راهپیمایی 40 خرج میشه. طرح پدافندی هم یعنی این منابع پایدار نخواهند بود و ممکنه به زودی مردم این شهر دوباره با این مشکل دست و پنجه نرم کنند. بله ما رکورد زدیم. و اما مسئله فساد یا فساد مسئولین حکومت اسلامی. فساد نظام اسلامی در 43 سال گذشته رشد عجیبی داشته و در واقع یکی از بخشایی که میتوان گفت به راستی جمهوری اسلامی رکورد زده همین فساد مسئولینشه. میتوان گفت مسئولین جمهوری اسلامی در فساد میلولند و در همین محیط فساد آلود رشد کردند و کلاً مشکلی با فاسد بودن ندارند. اما مشکلی که اخیراً این فساد برای حکومت اسلامی به وجود آورده جلا یافتن مغز بسیجان دو عالمه. یعنی بسیجان دو عالم در نتیجه مشاهده این حجم از فساد و ریاکاری و دزدی مجبور شدن کمی از مغزشون استفاده کنن و جرأت پیدا کردن سوال کنن که این مثل سم میمونه برای نظام اسلامی. از طرف دیگه رشد این فسادها و همهگیری اون در بین مسئولان حکومت اسلامی درآمد حکومت اسلامی رو به شدت کاهش داده، طوری که نظام اسلامی در بسیاری از موارد از خرج روزانه خودش هم مونده که این موضوع باعث عقب افتادن حقوق بازنشستگان، کارگران، معلمان و حتی جانبازان و ایثارگران شده. به طور کلی گسترش این فسادها نارضایتی عمومی رو به طرز چشمگیری افزایش داده. اینه که مقامات برجسته نظام اسلامی با رویکرد نسیخ به سوزن کباب در صدد کنترل این فسادها بر اومدن. رئیس دفتر بازرسی و نماینده ویژه رئیس جمهور در امر مبارزه با فساد گفت در اجرای دستور رئیس جمهور برای شفافسازی مالی همه دستگاه‌های دولتی، همه وزارتخانه‌ها و شرکت‌های تحت پوشش آنها باید اطلاعاتشان را در سامانه اموال و دارایی‌های مدیران ثبت کنند. بحران شفافیت در نظام مقدس. کار به جایی رسیده که رئیس جمهور و حکومت اسلامی یه نماینده ویژه مبارزه با فساد داره. یعنی خود این دستگاه ساختاری نداره که توش فساد اتفاق نیفته. فساد توش اتفاق میفته. برای همینم رئیس جمهور یه نماینده ویژه داره. الان تقریبا یه 10-12 سالی هستش که صحبت از شفافیت میکنن ولی هیچ کدومشون زیر بار نمیرن. خب طبیعی هم هست که هیچ کدوم از مسئولین نظام مقدس راضی به شفاف شدن نباشن. مکاتبه ای رو با تمام وزارتخونه هایی که شرکت هایی تحت پوشششون دارن، مخصوصا وزارتخونه های اقتصادی
مکاتبه کردیم که تمام فعالیت‌هاشون و در واقع اقداماتشون رو به صورت شفاف در سامانه‌های مربوطه منعکس بکنن. بعد از این همه سال، نه یه روز دو روزا، نه یه ماه دو ماه، نه خیر، چند سال سامانه‌های مختلف ساختن و هر کدوم هم چندین بار در حضور دوربین‌های خبرگزاری‌ها و وزیر وزرا افتتاح کردن و مسئولین وقت اظهار امیدواری کردن که اون یکی مسئولین بیان در این سامانه‌ها شفاف شن، ولی بازم اثری از آثار شفافیت به چشم نمیخوره. تا جایی که نماینده ویژه رئیس جمهوری در امور فساد مجبوره به طور کتبی از اون یکی مسئولین بخواد بیان شفاف شن و نشون بدن در شرکت‌های تابعشون چه خبره. یعنی رسما وقتی پای معنویات در میون باشه، هیچ کدوم از مسئولین نظام اسلامی همینجوری زیر بار قانون نمیرن. بعد زور وارد سرشون باشه، بعد جداگانه مکاتبه بشه باهاشون و برای اینکه مسئولین نامه نماینده ویژه رئیس جمهوری رو یکم جدی بگیرن، مجبورن جریان این مکاتبات رو در بخش‌های مختلف خبری صدا و سیمای جمهوری اسلامی هم عنوان کنن. اما بازم خبری از شفافیت نیست. با گذشت حدود 5 ماه از پایان پذیره‌نویسی سرخابی‌ها و وعده‌های سازمان خصوصی سازی هنوز از بازگشایی نماد این دو باشگاه خبری نیست. رئیس سازمان بورس در آخرین اظهار نظر خود اعلام کرده دو باشگاه استقلال و پرسپولیس باید اطلاعاتی رو که فرابورس میخواد افشا کنند. از طرفی دو باشگاه حاضر نیستند اطلاعات ریز قراردادهای بازیکنان رو منتشر کنند، چون در اون صورت میزان کمیسیون هایی که گیر برادران فعال در عرصه دلالی بازیکن میاد شفاف میشه. از پس دو تا باشگاه ورزشی بر نمیان شفاف شن. وای به حال شرکت ها و کارخونه هایی که میلیون ها و بعضا میلیاردها دلار گردش مالی سالانه دارن. حقیقت ماجرا اینه که یه مش فاسد نمیتونن جلوی فساد یه مش فاسد دیگر رو بگیرن. موظف هستن همه شرکت‌های دولتی اطلاعاتشون رو، مثلا صورت‌های مالیشون و سود زیانشون و پاداش‌های هیئت مدیرشون رو در سامانه‌هاشون منتشر بکنن، قابل رؤیت باشه برای همه. به گفته حجت الاسلام حسن درویشیان، اگر دستگاهی استنکاف کند متخلف محسوب می شود. خب بشوند، از کار که بیکار نمی شوند، یا جریان معنویات به جیبشون که قطع نمی شود. حتی حاضر نیستن اسم اون مسئولینی که از شفافیت سرباز میزنن یا به قول خودشون استنکاف میکنن و بیارن. خلاصه خودشون هم میدونن که هیچ کدوم از مسئولین نظام اسلامی برای این مکاتبات تره هم خورد نمیکنن. با وجود اینکه همه سازمان ها مکلفن تا پایان شهریور پنجره واحد خودشون رو راه اندازی کنن، اما برخی دستگاه ها هنوز هیچ اقدامی نکردن. به طور متوسط طبق آخرین رتبه‌بندی که ما داشتیم 41% خدمات الکترونیکی، یعنی 59% خدمات هنوز کاملا الکترونیکی نشده. عرض نکردم کسی تره خورد نمیکنه برای این مصوبات و ضرب الاجل ها. خودشون هم میدونن، چون همه با هم شریکن. فقط این وسط مردم سر کارن. یه نمایش اجرا میکنن که هر کس توش نقشی داره. و مدیر کل خزانه وزارت اقتصاد از افتتاح 15 حساب شرکت پالایش و پخش فرآورده‌های نفتی نزد بانک مرکزی خبر داد. بر اساس بخشنامه خزانه‌داری کل، دستگاه‌های اجرایی میبایست تا پایان فروردین برای افتتاح حساب نزد بانک مرکزی اقدام می‌کردند. شرکت پالایش و پخش فرآورده‌های نفتی اختیار و درآمد 9 پالایشگاه بزرگ کشور که با بودجه عمومی ساخته شدن رو در دست داره. درآمد حاصل از فروش محصولات پتروشیمی و بنزین و گازوئیل و غیر و دیگر فرآورده‌های نفتی معلوم نیست کجا میره و چی میشه و انقدر این درآمد نجومی بی حساب کتابه که خود مسئولین برجسته نظام اسلامی رو به حسابرسی از این شرکت واداشته. دزدای زیر دستشون از خود دزد اصلیا بیشتر معنویات به جیب میزنن که این خلاف اسلامه. اینی که مسئولین برجسته نظام مقدس، بانک مرکزی جمهوری اسلامی و وزارت اقتصاد رو به میدان فرستادن تا بلکه بتونن از حساب درآمد شرکت پالایش و پخش فرآورده‌های نفتی سر در بیارن. شرکت پالایش پخش هم با کمک بانک مرکزی الحمدلله حدود 15 حساب به صورت پایلوت افتتاح شده و انتقال اطلاعاتشون رو دارن به صورت پایلوت و آزمایشی انجام میدن. قرار بوده دستگاه‌های اجرایی تا پایان فروردین ماه امسال افتتاح حساب کنن تو بانک مرکزی
که حالا بعد از 5 ماه تازه قراره به صورت پایلوت، یعنی امتحانی، درآمدشون رو بریزن تو همین حسابای بانک مرکزی که براشون باز کردن، تا مسئولان برجسته نظام هم از درآمد نجومی این شرکت سر در بیارن. برای اینکه با حجم این کلاهبرداری حکومتی آشنا بشین، لازمه یه سری بزنیم به ویکی‌پدیای فارسی با هم دیگه. لیست دارایی‌های این شرکت پالایش و پخش فرآورده‌های نفتی رو با هم بررسی کنیم. شرکت‌های تابعه عبارتند از شرکت ملی پخش فرآورده‌های نفتی ایران، شرکت خطوط لوله و مخابرات نفت ایران، شرکت ملی مهندسی و ساختمان نفت ایران و شرکت توسعه صنایع پالایش نفت که هر کدوم از این شرکت‌ها مثل یه هلدینگ هست و 10 شرکت و زیر مجموعه دارن که بین آیت الله های قم و انگلزاده های مسئولین و برادران قاچاقچی سپاه و وابستگانشون تقسیم شدن. حالا به لیست پالایشگاه‌های زیر دست شرکت پالایش و پخش فرآورده‌های نفتی توجه کنید. پالایشگاه آبادان، پالایشگاه اصفهان، پالایشگاه بندرعباس، پالایشگاه تبریز، پالایشگاه تهران، پالایشگاه کرمانشاه، پالایشگاه لاوان، پالایشگاه ستاره خلیج فارس که میگفتن بزرگترین پالایشگاه خاورمیانه است، پالایشگاه شیراز، پالایشگاه هرمز، پالایشگاه خوزستان، پالایشگاه پارس، پالایشگاه آناهیتا، پالایشگاه شهریار، پالایشگاه کاسپیان که 6 تای آخرشون در حال ساختن، البته با بودجه عمومی کشور. تقریبا همه پالایشگاه‌های مهم کشور زیر دست همین شرکتیه که حساب پس نمیده. درآمد این همه پالایشگاه به 10 میلیارد دلار در سال میرسه. بسیجیان دو عالم، بچه زرنگ‌های وزارت اطلاعات و ارتش سایبری، بدجوری سرتون کلا رفته. پیش بینی می‌کنیم که انشالله در پایان مرداد ماه شرکت پالایش پخش هم و شرکت پخش بتونه در انتقال وجوهش مشکلات زیرساختیش رو در واقع برطرف کنه و این تکلیف قانونی رو هم به طور کامل با کمک هم دیگه انجام بده. اگه قرار بود با ایشالله ماشالله مشکلات زیرساخت برطرف بشه، برطرف شده بود تا حالا. لازم اضافه کنم این شرکت پالایش و پخش فرآورده‌های نفتی سال 1370 یعنی 31 سال پیش تأسیس شده، زمان سردار دزدی شیخ علی اکبر رفسنجانی، و از اون روز تا امروز حساب کتاب جایی پس نداده. 31 ساله. همینجوری سرانگشتی و به طور متوسط اگه درآمد این شرکت‌ها و پالایشگاه‌ها رو فقط سالی 5 میلیارد دلار هم در نظر بگیرین، میشه حدود 150 میلیارد دلار درآمد. حداقل. جالبه هر وقت به حساب پس دادن و کار کردن برای مردم میرسه مشکل زیر ساخت پیدا میکنن یا مشکلات این چنینی. خب چرا به جای این همه برنامه دعا و عزاداری یه برنامه نیم ساعته راجع به این مشکلات زیر ساختی نمیسازن تا مردم بفهمن این مشکلات زیر ساختی که باعث میشه درآمد نجومی این شرکت ها و پالایشگاه شفاف نشه چیه؟ به نظر میرسه اختلافات درونی نظام باعث رسانه‌ای شدن این مشکلات شده بعد از 31 سال. تابستان 94 وزیر وقت کشور از اجرای مصوبه هیئت وزیران برای مبارزه با قاچاق گازوئیل خبر داد. مقرر شد که هم موضوع طرح پیمایش دیگه تا اواخر شهریور انشالله راه اندازی بشه. طرحی که قرار بود با راه اندازی سامانه‌ای به نام سپهتن در 2 مرحله با صدور بارنامه و نصب تجهیزات موقعیت یاب عملیاتی شود. اجرای مرحله اول این طرح از مهر 94 گلایه‌های از سوی برخی رانندگان به همراه داشت. تا 15 ماه گازوئیل بهمون میرسه، بعد اون دیگه باید 600 تومانی بریزیم. 200 به هیچ وقت جواب نمیداد برای ما. اصل پالایشگاهش که این گازوئیل تولید میکنه حساب پس نمیده به جایی، نه به دولت نه به هیچ کس دیگه. کسی هم زورش بهش نمیرسه شفافش کنه، ولی زورشون به راننده و سوخبر بیچاره میرسه. بر اساس اطلاعات دریافتی از هموطنان سیستان و بلوچستانی، داستان سوخبری هم طراحی شده از طرف حکومت اسلامی است. بدین ترتیب که عوامل سپاهی به جوانان بیکار و فقیر منطقه گازوئیل میفروشن و خودشون هم راهو براشون باز میذارن تا این جوانان برن پاکستان گازوئیل رو بفروشن. یعنی اگه قرار بود
جلوی این کار گرفته بشه، روزانه صدها وانت نیسان یا بلکه بعضی وقتا هزاران وانت نیسان با بار گازوئیل نمیتونستن انقدر راحت برن اونور مرز و بعداً برگردن بیان. اینجوری فروش یا بهتر بگم صادرات شرکت پالایش و پخش فرآورده‌های نفتی جایی ثبت نمیشه و اگر یه سوخبری بخواد خودش خارج از این شبکه مافیایی سپاه سوخت ببره بفروشه، میزنن خودش و ماشینش رو میسوزونن. بعد هنوز یه عده باورشون نشده این کشور اشغال شده. ستاد مبارزه با قاچاق کالا و ارز هم از نبود تعامل میان دستگاه‌های متولی در اجرای طرح پیمایش خبر داده است. مدیر کل حمل و نقل کالای سازمان راهداری پنجشنبه گذشته علت این تأخیر را مشکلات تامین بودجه و امضا نشدن یک توافقنامه میان وزارتخانه‌های نفت، راه و کشور معرفی کرد. از سال 94 که این طرح رو داده بودن تا وسط سال 1401 هنوز تعامل نشده تا شرکت پالایش و پخش فرآورده‌های نفتی شفاف شه. هیچ آمار دقیقی هم داده نمیشه در این 7 سال چه میزان گازوئیل قاچاق شده با همکاری شرکت. همه دستشون تو جیب هم دیگه است. یکی دزدی میکنه، دستگاه متولی مبارزه با دزدی از رئیس دزدا باج میگیره، چششو میبنده. وقتی هم بهش میگن چرا جلوی این دزدا رو نگرفتی، میگه بودجه نداریم یا تعامل نمیکنن. به همین راحتی. به این میگن مملکت امام زمان. بامداد پنجشنبه 6 مرداد ماه. بارش شدید باران و در ادامه جاری شدن سیل در منطقه امامزاده داوود تهران. در این سیلاب متاسفانه 23 نفر از هموطنان جان باختند و 2 نفر همچنان مفقود هستند. صرف نظر از اینکه همین داستان مصداق بارز امامزاده‌ای که کور میکنه و شفا نمیده، اما بر اساس همین گزارش صدا و سیما اون 25 نفر جونشون رو به جیب‌های گشاد مسئولین متدین و با ایمان نظام اسلامی باختن، نه بارندگی ناگهانی باران. اهالی میگویند دلیل این همه خسارت ساخت و ساز در بستر رودخانه است. این تاقو اوقاف زد اینجا. رودخونه اول باز بوده. من میدی حاج آقا؟ این رودخونه کلا از جلوی حرم تا بالا اوقاف این کار انجام داد. الان یک سری از این مغازه ها دقیقاً چسبیده به لبه رودخونه. اینجا رو قرار بود راه بشه، جزء راه بشه، راه بزرگ بشه، تعریض بشه، الان شده مغازه و مسافرخونه. توجه کردی؟ همینه که به شما میگن این دنیا فانیه و بی ارزشه و روزه زندگی اخروی برای شما میخونن، خودشون 2 دستی چسبیدن به مال همین دنیا. همین دنیای فانی. برای مال همین دنیا جان شمایی که به امامزاده و الله و رسول الله ایمانداری رو فدای مال دنیا برای خودشون میکنن. خیلی راحت. در مورد فساد اداره اوقاف میشه چند برنامه مجزا ساخت. بسیجیان دو عالم و ولایت مداران بی سواد لازمه بدونن اداره اوقاف یکی از اداراتیه که مستقیما زیر نظر ولایت فقیه اداره میشه. 25 نفر جان عزیزشون از دست دادن تا چند تا آخوند و مداح مفخور و پامنبریاشون بیشتر پول در بیارن و بچه‌هاشون رو بفرستن سوئیس و کانادا. در حال تهیه گزارش بودیم که متوجه حضور کارشناسان آب منطقه‌ای شدیم که به دنبال علت سیل آمده بودند. من میخوام ببینم حریم رودخونه. خب درسته، نه حریم رودخونه الان حفظ شده به نظرتون؟ حریم رودخونه که باکسش کردن اینجا رو دیگه، یعنی کانال سرپوشیده کردن. خب باید اشکال داره یا اشکال نداره؟ معلومه که اشکال داره. دستگاهی دیدم اعلام کرده بود که میزان بستر اینقدره، میزان حریم اینقدره. حالا توی ساخت و سازهایی که صورت گرفته به هر حال یه باجی گرفتن و معنویات رو با هم تقسیم کردن دیگه. هر وقت به مقصر پیدا کردن میرسه در نظام مقدس، داستان همینه. کی بود من نبودم. داخل بافت دوستا اون دستگاه‌ها و متولیای دیگه هم باید نظارت می‌کردن. تلاش کردیم با متولیان امامزاده داوود مصاحبه بگیریم که پاسخگو نبودند. دهیاری امامزاده داوود هم اومدیم اما به در بسته خوردیم. به در بسته خوردن. به همین راحتی پرونده خسارت جانی و مالی که به مردم خوردم بسته میشه. مثل همون دره. خیلی راحت جواب نمیدن و در میبندن. در حکومت ولایت فقیه اینجوریه کلا. اینم برای ثبت تاریخ تا آیندگان یادشون بمونه حکومت فقیه
چه جور حکومتیه؟ متروپول آبادان امروز گزارش کمیسیون عمران هم از فرو ریختن ساختمان متروپول آبادان قرائت شد. اینکه گزارش نظام مهندسی بیاد نامه‌هایی رو اعلام بکنه این به معنی نظارت نیست. وزارت راه و شهرسازی از جایگاه نظارت عالیه بایستی ورود میکرد که متاسفانه جلوی پروژه رو نگرفته. نظام مهندسی با پذیرش نقشه طراحی بعد از گذشت 3 سال و پذیرش این موضوع تخلف کرده. متروپول آبادان که بنا به روایتی بیش از 40 و بنا به روایت دیگری بیش از 100 کشته همراه داشته هم اینجوری ماسمالی شد. سازنده ساختمان و برادرش هم در یک صحنه سازی مثلا مردن و همه تقصیرها راحت میشه انداخت کردن اونا. وزارت راه شهرسازی و نظام مهندسی هم مسئولانش اسم ندارن. همین که نماینده مجلس اسم میبره از اون ادارات کافیه. و خلاصه هیچ نامی از دریادار شمخانی و بستگانش که در این پروژه شریک بودن و کلا در همه پروژه‌های نون و آبدار استان خوزستان شریک هستن آورده نمیشه. رئیس مجلس هم در پایان بررسی علل فروریزش ساختمان متروپول آبادان در مجلس گفت میبایست اشکالات قانون نظام مهندسی اصلاح و نظارت‌ها دقیق‌تر بشه. این رو باید چاره‌اندیشی جدی انجام بدیم. اگر این رو حل فصل نکنیم اساسی این باریست به دوش مجلس و دولت توامان با هم. 43 سال بعد از استقرار نظام اسلامی هنوز میگن اینو بایستی اینجوری کرد اونو بایستی اونجوری کرد. کی باید بکنه معلوم نیست. الان تقصیر قانون نظام مهندسیه که استاندار وقت و علی شمخانی و امام جمعه آبادان و شهردار وقت آبادان و یه 2 جین مسئول فاسد دیگه نظام اسلامی با هم ساخت و پاخت کردن و ساختمان غیر استاندارد ساختن. تقصیر نظام مهندسیه. در ادامه جلسه علنی مجلس گزارش کمیسیون صنایع و معادن درباره تحقیق و تفحص از شرکت فولاد مبارکی اصفهان قرائت شد. ارتشاء، فساد و هدایت منابع مالی به جاهایی که نباید صورت بگیره این اتفاقات افتاده. گزارش کمیسیون صنایع و معادن به قوه قضاییه برای رسیدگی قضایی ارسال شد که یه چند سال دیگه طول میکشه تا قوه قضاییه هم یه چند تا معلق روی این پرونده بزنه تا ببندتش. فعلا میگن 92,000 میلیارد تومان که با دلار 30,000 تومانی هم میشه بیش از 3 میلیارد دلار دزدی شده در فولاد مبارکه. با توجه به سابقه جمهوری اسلامی هیچ تعجب نمی‌کنم اگه 10 برابر این رقم دزدی شده باشه اونجا. یعنی همون موقع که بسیجیان مغزنگ زده تو سوریه تکه پاره می‌شدن، دوستان حاج قاسم سلیمانی مشغول بخور در فولاد مبارکه بودن. قیمت روز 406,000 تومان هست این روغن. 406,000 تومان. ضرب در 10% تخفیف میشه 365,400 تومان. همین رقمی که روی چیز هست 365,400. سال 1360 با 365,000 تومان میشد یه آپارتمان 100 متری وسط تهران خرید. الان یه قوطی روغن نباتی 4 کیلویی میدن باش. اونم بعد از 10% تخفیف. این بلاییه که آخوندا سر اقتصاد کشور و ارزش پول ملی آوردن. خلاصه گرانی ها بیداد میکنه و طبق معمول حکومت اسلامی به جای افزایش درآمد مردم به دنبال اصلاح قیمته. یک داستان و سناریوی تکراری که هر هفته برای یک قلم کالا اجرا میشه. این هفته نوبت روغن نباتی بود. آیا روغن ارزان به بازار رسیده؟ نکته که اعلام شد که از شنبه باید 10% کاهش پیدا کنه این ابلاغ شده. از 12 مرداد ماه با تصمیم وزارت سمت مقرر شد قیمت روغن خوراکی بین 10 تا 15% کاهش پیدا کنه. کاهش قیمتی که هنوز به برخی خرده فروشی ها نرسیده. فعلا قیمت قدیمیه. جدید هنوز کارخونه ها ندادن. همیشه عیناً همین داستان تکرار میشه. اول یه دفعه کالایی کم میشه، بعد نایاب و کمیاب میشه ولی با قیمت 50-60% بالاتر همه جا پیدا میشه. بعد دولت میاد میگه این غیر قانونیه، ما هنوز مصوب نکردیم. بعد چند تا مغازه‌دار بخت برگشته رو به جرم گران فروشی جلوی دوربین‌های تلویزیونی جریمه میکنن. بعد دولت دستور میده مغازه‌ها اون کالا رو 15% ارزونتر بفروشن. بعد مغازه‌ها میگن به ما ابلاغ نشده هنوز و آخر سر
بعد از چند هفته بگیر و واگیر و کشمکش قیمت‌ها برمیگرده به همون 50-60% افزایش اولیه. امروز صبحم بار اومده، فاکتورها دستمه. قیمت قبل. بله. قیمت جدید چرا نیاورده؟ قیمت جدید میگه انبارا تخلیه میشه، تموم میشه. مسئولان کارخانجات میگویند از همان زمان اعلام شده کاهش قیمت‌ها اعمال شده، اما رسیدن محصولات با قیمت جدید به بازار زمان بر است. توجه کردی؟ در حکومت اسلامی اینجوری قیمت‌ها ارزون میشه. اول باید جنس‌های فروشگاه تموم شه، بعد ته انبار کارخونه و بنکداری دلالای حکومتی خالی شه، بعد تازه قیمت با نرخ جدید روی محصولات جدید ثبت میشه یا حک میشه. خیلی وقتا پیش اومده که این محصولات جدید در 15% محتویات کمتری دارن نسبت به محصولات قدیم. خلاصه مردم در حالی باید روغن 400,000 تومانی، یعنی روغن نباتی 400,000 تومانی ببرن خونه که درآمدشون رشدی نداشته و سنگینی فشار گرانی ها رو روز به روز بیشتر روی دوششون حس میکنن. افزایش 30% تولید برنج ایرانی در سال جاری. دبیر انجمن برنج ایران گفته با آغاز فصل برداشت این محصول با وفور عرضه روبرو هستیم که باعث کاهش قیمت‌ها در بازار میشه. اصلا دقیقاً به همین دلیل با وفور عرضه مواجه شدن تا قیمت خرید برنج از روستاییان رو پایین بیارن. چون قیمت برای مصرف کننده که فرقی نخواهد کرد. حتی اگرم مصوب کنن تا انبارای دلالای حکومتی خالی نشه، قیمت هیچ جنسی کاهش پیدا نخواهد کرد. الان فصل برداشت برنج شده، یه دفعه وفور شده. میخوان بز بخرن از کشاورزا. دبیر انجمن برنج ایران این رو هم گفته که بر اساس برآوردها امسال میزان تولید برنج به بیش از 2,250,000 تن میرسه که کاهش قیمت بیشتری رو به دنبال خواهد داشت. همینجوری به دنبال کاهش بیشتر قیمت خرید برنج از کشاورزا، انبارای دلالای حکومتی پر میشه و وقتی کاملا پر شد یه دفعه میگن برنج نیست. هم قیمتشو میبرن بالا، هم مجوز واردات براش میگیرن. اگر ما میخوایم بحث عفاف و حجاب تو این مملکت حل بشه، باید از خود مسئولین و دولت شروع کنیم. نمیشه ما به مردم تو خیابون هی بگیم تذکر بدیم حجاب داشته باش، این کارو بکن، اون کارو نکن. بعد همین ارباب رجوع ما وقتی به ادارات ما مراجعه میکنه، به دستگاه‌های دولتی ما مراجعه میکنه، به قوه قضاییه مراجعه کنه، به بقیه قسمت‌ها ببینه که در این قسمت‌ها عفاف و حجاب رعایت نمیشه. قطعاً این آدم شکمش سیره. تو این وضعیتی کشور فقط یه آدم شکم سیر میتونه به عفاف و حجاب فکر کنه. که حالا بگذاریم یه بخش بزرگی از جامعه اصلا باوری به اسلام و حجاب ندارن دیگه. ولی حتی در بین مسلمانان هم فقط اونایی که شکمشون سیره میتونن به حجاب کارمندان ادارات دولتی فکر کنن. مسلمانان شکم سیر هم معمولاً روابط محکمی با حکومت اسلامی دارن. این هم یه بخشی از نمایشه. با این حرفها و اعتراضات ساختگی به نبودن حجاب سر مردم رو گرم کردن. حرف از عفاف شد. چند روز پیش یک گزارشی از یه تلویزیونی در کردستان عراق پخش شد که تصویر روشنی از آخر عاقبت عفاف در حکومت امام زمان نشون میداد. گزارش ناراحت کننده‌ای بود از وضعیت دختران ایرانی در شهر هولر یا اربیل کردستان عراق. تمام دیسکوهای این شهر پر شده از دختران ایرانی که برای تنفروشی به اونجا سفر کردن. بعد اون موقع با پررویی میان تو تلویزیون راجع به حجاب کارمندان دولت حرف میزنن. راجع به فساد اداری در همون ادارات دولتی حرف نمیزنن. یا هیچ نهادی درست نمیکنن که جلوی اونو بگیره. هر ایرانی منصفی با سلیقه‌های سیاسی مختلف به این باور رسید که مدافعان حرم فقط پاسداران حریم اهل بیت عصمت و طهارت نیستند، بلکه نگهبان امنیت و ناموس کشور عزیزمان نیز هستند. آره، همون موقع که مدافعان حرم یا بهتر بگم مدافعان بشار اسد تو سوریه تکه تکه میشدن یا گیر آدمخورای داعش میافتادن، همین سردار خلبان داشت با دکتر سمیعی زمینهای منطقه 22 تهران میخورد. یا دوستان حاج قاسم داشتن تو فولاد مبارکه اون 92,000 میلیارد تومان رو بالا میکشیدن. در ضمن جمهوری اسلامی از همه نظر تو سوریه شکست خورد. اگر نیرو هوایی پوتین به لطف دلارهایی که اوباما فرستاد به داد نیروهای قاسم سلیمانی نرسیده بود، جنگو کلا باخته بودن و الان بشار اسد هم سر کار نبود.
داعش هم که ترامپ زد نابود کرد. امتیازات اقتصادی سیاسی سوریه هم بعد از جنگ بین روسیه و ترکیه تقسیم شد. چیزی به جمهوری اسلامی نرسید. طبق گفته خودشون. پایگاه حزب الله تو سوریه رو هم که اسرائیل زد ترکون. فقط این وسط 10,000 کشته روی دست مردم ایران موند و البته میلیاردها دلار ثروت مردم ایران اونجا دود شد رفت هوا. و البته دیکتاتور بچه‌کش سوریه که دوست ولایت فقیه سر جاش موند. اتفاقا ماجرای سوریه درس خوبیه برای بسیجیان دو عالم تا ببینن نظام اسلامی چه معامله‌ای با طرفداران خودش و عشاق ولایت میکنه. طرف آمریکایی در مذاکرات اخیر وین در حد نسبی در 2 موضوع انعطاف شفاهی خودش رو بیان کرده. این باید تبدیل به متن بشه و در موضوع سوم هم برای ما مهم هست که به مسئله تضمین ها برمیگرده که ما گارانتی لازم و انعطاف لازم و واقع بینی طرف آمریکایی رو داشته باشیم. و بدین ترتیب آمریکا باید به شرورترین حکومت روی زمین تضمینم بده. دنیای وارونه همینه. این سخنان وزیر خارجه جمهوری اسلامی روزهای نخستین هفته گذشته بیان شد. الان 10-12 ساله که مثلا دارن مذاکره میکنن. نه تغییری در رفتار جمهوری اسلامی حاصل شده و نه شرایط بهتری برای مردم ایران به وجود اومده. همه چی روز به روز بدتر هم شده. حقیقت اینه که بعد از روی کار آمدن دولت بایدن در آمریکا بلافاصله تمام تحریم‌های کمرشکن ضد جمهوری اسلامی عملاً برداشته شد. اینو از رفتار جمهوری اسلامی و تغییر حجم معاملات اقتصادی خارجیش مثل فروش نفت و پتروشیمیش میشه فهمید. فقط بر روی کاغذ همچنان تحریم‌ها باقی ماند تا جمهوری اسلامی بهانه‌ای لازم برای دستیابی به بمب هسته‌ای رو داشته باشه. باقی ماجرا صرفاً بخشی از همون نمایشه تا سر مردم ایران رو گرم کنن که یه وقت به فکر راه حل واقعی و درست برای رهایی از این مشکلات نیفتن. اگر آمریکا این انعطاف و واقع بینی رو نشون بده ما در روزهای آینده به نقطه توافق میرسیم. اگر نشون نده دنیا آخر نخواهد شد. از پلن بی اونها صحبت میکنن، ما هم پلن بی خودمون رو داریم. این سخنان وزیر خارجه جمهوری اسلامی روز دوشنبه 24 مرداد بیان شد. صحبت از پلن بی یا برنامه جایگزین در صورتی به نتیجه نرسیدن مذاکرات میکنه و خود این رجزخوانی جمهوری اسلامی نشانه نمایشی بودن مذاکرات اتمی است. تنها 2 سال پیش که رئیس جمهور قبلی آمریکا برخلاف نرم‌های قبلی رفتار میکرد و سرداران نظام مقدس رو کباب کرد، جرئت نمیکردن از پلن بیشون حرفی به میون بیارن. همچنان با یه توافق خوب فاصله داریم. این رو رئیس کمیسیون امنیت ملی مجلس بعد از نشست غیرعلنی امروز برای تشریح آخرین وضع مذاکرات لغو تحریم‌ها که با حضور دبیر شورای عالی امنیت ملی و مسئولان ارشد مذاکره کننده برگزار شد بیان کرد و گفت ما همچنان با یک توافق خوب فاصله داریم. البته هر زمان منافع ما تأمین بشود قطعاً جمهوری اسلامی آماده انعقاد یک تفاهم خوب هست. دائما در حال نزدیک شدن یا دور شدن از توافق خوب هستن. دوشنبه وزیر خارجهشون میگه نزدیک شدیم، چهارشنبه نماینده مجلس میاد میگه هنوز فاصله داریم تا توافق خوب. 2 سال مردم رو اینجوری سر کار گذاشتن. در همین زمان دریاچه ارومیه به کلی خشک شد. کالاهای مورد نیاز مردم گرانتر و گرانتر شد. وضعیت محیط زیست ایران با سرعت بیشتری به طرف نابودی کامل حرکت کرد و به طور کلی شرایط زندگی مردم در ایران سخت‌تر و سخت‌تر شد. 2 هفته است شهر کرد آب نداره. 10 روزه همدان آب نداره و همینطور این معضل داره به شهرهای دیگه سرایت میکنه. و همچنان هموطنان عزیزمون منتظرن ببینن نتیجه مذاکرات چی میشه. به قول ناپلئون اون چیزی که حدی نداره. و اما هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو.